خداوند بخشاینده و مهربان، بینندگان گرامی، سلام و وقت شما بخیر. آرزومندم که صحتمند و سلامت باشین. امروز در رابطه به انگیزه و مسیر موفقیت تحصیلی صحبت می کنم. موفقیت تحصیلی ارتباط مستقیم به انگیزه، تعهد و پشت کار داره. تعهد سبب میشه که فرد با نظم و اراده مسئولیت خود انجام بده. به طور مثال شاگرد متعهد هر روز درس میخونه، کار خانگی خود بسیار به صورت منظم انجام میده. پشت کار تلاش ادامه دار با وجود سختی ها و ناامیدی ها هست و یا دست نکشیدن از فعالیت حتی در شرایط سخت و دشوار. فردی که پشت کار داره زمانی که اگر به شکست هم مواجه شود هیچ وقت ناامید نمیشه، دست از تلاش نمیکشه و تلاش خود ادامه میده تا که موفق شود. مثلا شاگردی که به یک مضمون نمره خوبی نگرفته و تلاش میکنه تا که بالاخره موفق میشه و به هدف خود میرسه. زمانی که انگیزه، تعهد و پشت کار همزمان باشه نزد شاگرد به موفقیت واقعی میرسه. کی موفقیت میتونه گرفتن نمره خوب باشه، فارغ التحصیل شدن باشه و یا همچنین انجام کاری که فرد احساس افتخار از خود کنه. به طور خلاصه گفته میتونیم که انگیزه مانند یک باتری از انرژی هست که برای رسیدن به موفقیت باید شاگردان انرژی این باتری را به تعهد در یادگیری و پشت کار در مقابل چالش ها و موانع تبدیل کنند. انگیزه انواع مختلف داره. یکی انگیزه بیرونی کنترل کننده هست که در این حالت فرد از روی علاقه کار را انجام نمیده بلکه از اثر فشار بیرونی. مثلا شاگرد درس میخونه تا که تنبیه نشود و یا به خاطر گرفتن جایزه و یا درس میخونه و فعالیت میکنه به خاطر دیگران راضی باشه. و دیگر انگیزه بیرونی خودمختار هست که در این حالت فرد هدف بیرونی را با ارزش‌های خود هماهنگ کرده و فعالیت میکنه. مثلا شاگرد درس میخونه چون فکر میکنه که درس خواندن در زندگی آیندهشان کمک میکنه. و همچنین انگیزه درونی هست که قوی ترین و بهترین نوع انگیزه می باشه. در این حالت فرد نظر به علاقه، شوقی که به یادگیری داره فعالیت میکنه و درس میخونه، نه از روی اینکه جایزه بگیره، نه از روی اینکه تنبیه نشود، بلکه درس میخونه چون از یادگیری و از درس خواندن لذت میبره. و به خاطر موفقیت در آموزش معلم باید کمک کنه تا شاگردان از حالت بی‌انگیزگی و یا از حالت انگیزه بیرونی کنترل کننده به سمت انگیزه درونی حرکت کنه. برای تحقق این کار معلم باید از روش‌های فعال آموزشی کار بگیره، مانند متد پروژه که با علاقمندی شاگردا و دنیای واقعی مرتبط می باشه، روش صنف معکوس که در این روش شاگردا در مرکز یادگیری هست و خودشان مستقلانه می آموزه، و یا روش صفحه مشارکتی گروهی که در این روش شاگردا نظر میده و مشارکت می داشته باشه که خودش انگیزه درونی شاگردا را تقویت میبخشه. و همچنین متد وقفه آموزشی که فضای صنف را به یک محیط شاد تبدیل میکنه و یادگیری را لذت بخش میکنه و سایر روش های فعال آموزشی. استاد در کنار این روش های فعال آموزشی باید علاقمندی شاگردان را در نظر بگیره، یعنی که محتویات آموزشی را با علاقمندی شاگردان مرتبط بسازه و همچنین شاگردان را تشویق کنه. حتی کوچکترین تلاش را که شاگردان انجام میده، کوچکترین پیشرفت را که شاگردان میکنه، معلم باید شاگردان را تشویق کنه، برخورد مهربانانه با شاگردان داشته باشه و همچنین فضای صنف را به یک محیط
محیط شاد تبدیل کنه. همین نکات باعث میشه که انگیزه درونی شاگردان تقویت پیدا کنه و همچنین زمینه موفقیت شاگردان فراهم شود. به طور خلاصه موفقیت تحصیلی نیازمند انگیزه، تعهد و پشتکار هست. انگیزه آغاز راه هست، تعهد استمرار میبخشه و تلاش ما را در مقابل چالش ها قوی میکنه. زمانی که این سه عنصر نزد شاگردا باشه، شاگردا میتونه که به اهداف درسی برسه و موفقیت تحصیلی برسه و آینده روشنی داشته باشه. و همچنین معلم با بکارگیری روش های فعال آموزشی و رفتار آگاهانه میتونه که انگیزه شاگردا را افزایش بده.